سلام آقای مهندس، راستیتش من میخوام برم سفر و یه دستگاهی میخوام که بتونم لوازم برقی منزل از راه دور کنترل کنم. میشه راهنمایی کنید؟ بله حتما. برای این پروژه از ماژول سیم 800L استفاده میکنم که قابلیت‌های زیادی داره. یکی از مهمترینش هم ارسال و دریافت پیامک. برای پردازش اطلاعات از ESP32 به عنوان میکروکنترلر استفاده میکنم به همراه چند تا دونه سیم، برد و یه دونه LED برای تست خروجی. کدنویسی این پروژه را با نرم افزار آردوینو IDE انجام میدم و مرحله به مرحله اتصالات ماژول را بررسی و راه اندازی میکنم تا همه چی دقیق و بدون مشکل کار کنه. و حالا قسمت جذاب ماجرا. با ارسال عدد ستاره 1000 ستاره خروجی میکرو یا LED ما روشن میشه و با ارسال ستاره 2000 ستاره LED یا خروجی میکرو ما خاموش میشه. و نکته جالب اینجاست که ما فقط محدود به LED نیستیم و میتونیم به جای LED از رله و سنسور و ماژول های مختلف استفاده کنیم.